در گرگومیش صبح دل به دریا میزنن تا روزیشون رو از اعماق آب بیرون بیارن. زنان مناطق ساحلی و جزایر جنوبی با اون متولد میشن و تا آخرین لحظه باهاش نفس میکشن. صیادی، شغلی که قانون عملاً بیش از 4 دهه است زنا رو از انجامش منع کرده. اونم در شرایطی که تنها در روستای کوچیک جزیره شمالی نزدیک شهرستان گناوه بیش از 140 زن باهاش معاش خانوادهشون رو تأمین میکنن. والا هر وقت هوا خوب شد میریم ماهیگیری. فعلا که روزی 2 بار میریم صید، یه بار بعد از نماز صبح، قبش کله سحر که تا ظهر طول میکشه، یه بارم بعد از ظهر تا غروب آفتاب. همی که آفتاب بخواد غروب کنه دیگه ولت مجبوریم برگردیم. حالا بعد از دهه‌ها تلاش 27 آبان امسال عبداللطیف گورانی بخشدار شهاب از مناطق جزیره قشم اعلام کرده با صدور 15 مجوز صیادی برای زنان موافقت شده که چون مطابق آیین‌نامه شیلات هر مجوز برای 2 نفر صادر میشه، پس عملاً 30 زن میتونن برای صیادی به دریا برن. اما آیا این تعداد مجوز به نسبت زنان ماهیگیر مناطق جنوبی کافیه؟ نه، ماهیگیر جنوبی مثل من خیلی هستن، شاید 100 نفر، چی میدونم. والا این 15 مجوزی که به ما دادن چه مشکلی از ما حل میکنه؟ خب اگه ما مجوز نداشته باشیم به همون وام نمیدن که موتورای کهنه قایقامون رو عوض کنیم. سوخت دولتی هم که به همون نمیدن، بیمه هم که نداریم، هیچی والا هیچی. مجوزهایی که زنان صیاد برای به دست آوردنش سالها جنگیدن و تلاش کردن. سالها هر وقت رفتیم دنبال مجوز میگفتن ماهیگیری کار زن نیست. خلاص از شیلات بندرعباس ناامید شدیم، رفتیم تهران، بازم نشد. گفتن به زن مجوز نمیدیم. با بیچارگی همین مجوزها رو گرفتیم. بزرگترین سوال برای زنان سواحل نقره‌ای خلیج فارس دلیل محرومیتشون از پیشه موروثیه که ریشه در فرهنگ و تاریخشون داره. من اصلا میخوام بدونم چرا ماهیگیری کار زن نیست؟ میگن قایقاتون آسیب ببینه نمیتونین درستش کنید. میخوام بدونم این همه سال اینا آمدن قایقامونو درست کردن؟ نه والله. اصلا اینا میدونن اقتصاد جزایر شهرهای جنوبی بخش بزرگیش تو دست زنه؟ خب هیچی نمیدونن، فقط الکی میگن که ماهیگیری کار زن نیست، همه چی کار مرده. ای داد فلک دادم فلک صد داد بیدام مولا فلک تخت سلیمان داد دربار. مسئولین از جمله مدیرعامل اتحادیه صیادان هرمزگان اما میگن صیادی کار سختیه، پس کسایی که با شناور به دریا میرن نیاز به توان بدنی و آشنایی با موتور قایق دارن، به همین خاطر هم به زنان این اجازه داده نمیشه. ولی برخی فعالان مدنی این گفته ها رو تنها بهانه های واهی میدونن که باهاش جلوی فعالیتی چند صد ساله گرفته شده. مشکلی آقایون در واقع خوشمغزشونه، جو اغلب وقت صید تاریک روشنی اوان و گاهی زن و مردا با هم میرن دریا و این آقایون میترسن یه مشکلی پیش بیاد و خاطر هم یه بازی در میارن و بدونی که فکر کن آقا 10 سال این مردم نجیب همه جوی زندگی کردن و لازم نیست حالا اینا نگران شرف و آبروشون باشن. زنان جنوبی هم مثل خیلی از زنای دیگه خسته از این نگاه آلوده به تبعیض بعد از یک روز کاری به خونه برمیگردن، اما هنوز کارهای زیادی برای انجام دادن دارن. از پختن غذا
تا درست کردن وسایل تزئینی با صدف‌ها و فروش اون به مسافرانی که برای گردش به این جزیره‌های زیبا اومدن. رفیق از ما جدا شد رفت به غربت آشنا شد. رویش سبز مام ایران، ریسمان.